من اسمم عبدالرحمن رحمانی تقریبا 30 سال به بالا من دارم غواصی می کردم کار من غواص است کار من غواصی بود از صبح می رفتم تا ساعت 12 همین کار من غواصی در روزی تقریبا 150-160 بار میرم زیر آب میام بالا کالینگ میاریم اون کالینگایی که میاریم ما دیگر هم یه سرپرستی یه ناخدایی داشتیم همون ناخدا دیگر هم داره دستورمون میره اونور بریم اونور بریم تقریبا 12 نفر الی 14 نفر با هم یعنی مشترکیم با هم میرفتیم از شفق از ساعت 6 صبح الی ساعت 12 بعد از ظهر میامدیم و کالینگ که میاریم تقریبا میزنیم تقریبا اینا دورش میشینیم بعد میشکافی دیگر هم برواری دست ناخدا میدیم ما دیگر هم تا غروب از ساعت 12:30 الی ساعت 7 غروب داریم این کالینگا میشکافیم بعد هم میریم شبا میخوابیم صبح هم بیدار میشیم هم ساعت 6 سر کارمون هست این کارمون بود با این زندگی و با این بدبختی زندگی کردیم تا همین حالا من الان سندی 67 سال سندی دارم این کار من تا همین حالا دیگر و کاری دیگر هم یعنی نمی کنم بعد از زمستون غواصی زمستون می رفتیم برای ماهی گیری ماهی گیری دیگر هم زمستون تقریبا به ماه الی 3 ماه الی 4 ماه بیشتر که نیست باز هم برمیگردیم برای سید مرواری اینها برای غواصی کارمون غواصی بیشتر است با دیگین و همون انبور که شما دیدیم دیگر بدون تجهیزات بدون چیزی هست تجهیزاتی چیزی نداریم فقط این طوری علکی بدون با همون انبور که شما دیدیم با اون است تجهیزاتمون یه شرطی با لختی و این کارا هست و کار بدبختی و کار بدبختی حداد نار جوانی حداد نار جوان حداد نار جوانی حداد نار جوان حداد نار جوانی حداد نار حداد نار جوانی حداد نار جوان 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 حداد نار جوانی حداد الله اکبر الله اکبر الله اکبر الله Thank you.
این قوس مارواریه، این یه فصلی داره از تقریبا از برج آخر برج سه شروع میشد تا برج هفت هشت. این کی میرن برای قوس؟ این تقریبا ساعت هفت صبح این حرکت میکنن و میرن همون منطقه که توش صدف هست. این همه جا نیست، جا به جا داره، همون جایی که صدف میشد که بهش میگن سنتی بهش میگن محار. ببین اینا قوس میکردن، قوس میکردن. این هر تقریبا هر نفری بدون جهاز، بدون این کپسول یا چیز، تقریبا دو دقیقه الا سه دقیقه میره زیر آب. این یه ثبتی داره بهش میگن دیگین. با یه عجله تو این دو دقیقه سه دقیقه هر چی میتونه این جمع میکنه، جمع میکنه و میاد رو سطح آب بالاست. اینجاست این همه معمولی دو نفر، این یکی قواسه، یکی هم رو سرش این کمکش میکنه، این ور میداره صدف و خالی میکنه. الان صدفا جای بجا هست، یه جای زیادی هست یه جای کمه، ولی جایی که زیاد هست همین ثبتی پر میکنه که موقع برمیگرده بالا این پره.
این موقع کی میان میشکافن؟ این تازور تقریبا نزدیک ساعت 11، ساعت 11 که شد اینا بر میگردن میان به ساحل، میان به ساحل کجا میان؟ اینا قبلا نمیان تو خونه، اینجا تو همون کمر جزیره یا اون نزدیک همون جایی که غواصی میکردن یه چادر درست میکردن. این چادر به اسم سنتیه که صحبت میکردن بهش میگن این خیمه. زیر این خیمه میشنن و میشکنن. سلام غیاب صاحب، سلام غیاب ایبون سلام غیاب صاحبون سلام غیاب صاحبون سلام غیاب صاحبون سلام ایبون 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 سلام غیاب صاحبون سلام. در این کالینگ که ما میشکافیم مرواری هست، تقریبا سیاه هست، سفید هم هست، مثل ستاره هست، چیز بعضشون هم هست تقریبا اینقدر درازی میشه، یعنی یه رقمی نیست، یه چیزی هم گرده، همیشه یه جوری نیست هست. این شانسیه، یه میبینی بعد دومی میشکفن یه ماروری ریز داره، بعد یه بیستا یه دونه گیرش میاد درشت باشه، یا میمونه یک هفته این میشکفنه چیزی گیرش نمیاد بجز و همون ریز هست. ولی اون شانسی که گیرش میاد یکم درشت باشه این مسقالیه. این با قیمت چطور باشه؟ یکی خیلی خوب و سالم بود و قیمتش خیلی گرونه ممکن مست... ولی یکی بهش میگن میخ، مسمار بهش میگن، این مسمار بهش خورده سیاه شده یکم خالی داره، این قیمت خیلی میاره پایین. و این صدفه یه منطقه هست مرواریش بیشتره، یه جایی مرواری کمه، و این میمونن چیکار میکنن؟ میمونن این یک مو تا دو مو جمع میکردن روی پارچه مشکی جمع میکردن، چون اکثرا این مرواری سفید هست. تو بعد میان کی میان؟ اونا که طلا فروشه، اینا مخصوصا رو طلا میذارن، اینا میان به خرید میکنن، میان حتی از کشورهای دیگه میان، از امارات از قطر میان خرید میکنن. یه چیزی هست تو دریا
تقریبا این قدر هست دنباله داره تقریبا یه بندی داره دنباله مثل رسمون مثل رسمون اینطوری ولی اگر بگیرد برای کسی بخورد هر جایی بزند برای کسی دیگر هم ول نمی کند بغیر از یکی که این قدر از گوشش هم بلند می کند دیگر هم ما نمی فهمیم که این که ما میاریم اون زمانی که دست کی بدیم دست کی ندیم چقدر قیمت داشته چقدر قیمتی نداشته اینا که سرپرستمون میگیره و خودش میفروشه برای ما زندگی میکنیم با چی؟ با 4 کیلو برنج با تقریبا یا خرمایی با زندگی بدبختی زندگی کردیم تا همین حالا الحمدلله خدایا دیگر هم عافیتمون بدهد دیگر چیزی نیست تموم شد خدایا دیگر هم عافیتمون بدهد دیگر چیزی نیست تموم شد الحمدلله حول يا بحول میرن دریا میارن از این کالینگا میرن کوپر میزنن تقریبا یعنی 5 گونی 6 گونی کوپر میزنن میشنن میشنن میشکافن میشکافن تا شکافن تو دهنشون وقتی که وازش میکنن میزنن این گرفت اینجا دید 4 تا شما دیدی 4 تا این آقا 4 تا اون آقا 4 تا اون آقا 4 تا بعدن چی شد یکی هم سرپرستشون اینا گفت بده آوردن دادن دست سرپرست اینا سرپرست جمع کرد روی هم یک چطور جمع کرد خطم بزن رسی چی مون خطم بزن وقتی هدی یه چیزی داشت اینه این است اینه برن کرد گذاشت هر چهت مال شما 4 تا مال من 4 تا مال این 4 تا مال اون 4 تا همه شو تو این جا کرد براش گذاشت جمع کرد روی هم تا مثلا بعد از 6 یا 7 روز 8 روز چقدر شد نگاه کردن که یه مزغال و نیم جمع کردن هر 6 روز هر هفته ای اینطوری اینه دیگر هم ما که بدبختیم نمیتونیم کجا بریم این ناخدا اگر ناخدا. فقط به دست ناخدا ناخدا با چی؟ یکی من برنگ برای مثلا ملوان میده و این مرواری که میارن و نیارن و هست و نیست اینا دیگر هم دست ناخدا میگرند و اینا هیچ ندارن اینا کار میکنن میدونید قیمت واقعی مرواریدها چقدره؟ مرواری یه مسوال میدونی و الا نمیتونیم جواب بدیم اگر ما مثلا کسی که از ملوان سر صدا می کند با ناخدا، ناخدا میره پلو شیخ شکایه می کند میگه مثلا این سال فضوله اومد دعوا با من کرد و شیخ خودش مرواری می خرد
تقریبا 40 سال غواصی کردن. اگر بگویید یه دونه مرواری اینقدره من نگرفته برای خودم نگذاشتم، تو جیب خودم نگذاشتم، خونه خودم هم نبردم. هرچی که هست و نیست برای ناخدا، هرچی هست و نیست برای ناخدا، چون که آخرین کار ناخدا نگاه میکنن. اینجا دست میزنه تو جیبمون، اینجا دست میزنه تو جیبمون، اینجا دست میزنن، اینجا اگر ببینن یه ذره گرهنی مرهنی چیزی باشد تو این لنگوته، اینجا گرهن باشد، میگه این گرهن چی هست؟ بازش کن ببینی چی هست.